و باشنده های ولسوالی خوست از تامین امنیت این ولسوالی ابراز خرسندی کرده. میگویند که هیچ نوع مشکل امنیتی ندارند و آزادانه شب و روز با کاروبارشان مصروفند. گزارش از همکارم احمد شاکر نوری. قسمی که همه می‌دانیم داشتن امنیت یکی از عوامل ترقی و پیشرفت جامعه به شمار رفته و تأمین امنیت شهروندان یکی از مکلفیت‌های دولت به شمار می‌رود. با تأمین شدن امنیت ساکنان هر جامعه در فضای امن خوب می‌توانند کار کنند و نفس راحت بکشند. معاون ولسوالی خوست میگوید در این ولسوالی هیچ تهدید امنیتی وجود ندارد. دولت از ملت و ملت از دولتشان راضی‌اند. الحمدلله از نگاه امنیتی در ولسوالی هیچ کدام ناامنی، کدام خوفی، کدام خطری نیست. و ملت الحمدلله از حکومت راضی است، حکومت از ملت راضی است. در همین حال 3 تن از باشندگان ولسوالی خوست از تامین امنیت در این ولسوالی اظهار خرسندی نموده. میگویند بر علاوه تامین امنیت بازسازی دکاکین از طرف اداره شاروالی به شدت جریان دارد. آنها در ادامه می‌افزایند از زمان سقوط جمهوریت و فتح امارت اسلامی امنیت در این ولسوالی تامین است که مردم هیچ نوع تشویش و نگرانی ندارند. مردم گیر کار و بارش از دکان‌ها را می‌بینه که تخریب شده بودن، آباد کرده است. مردم بسیار خوبش دیگه شاروال صاحب و ولسوال صاحب بسیار یک کار خوب کردن در ولسوالی که در طول همه وقت هیچ کسی آبادی نکرده بود. دیگه خودت می‌بینی که نه مردم هم شاهد است. اون دکان‌ها جور شده، ساخت ساز جریان داره. دیگه ما از کلگی راضی هستیم، خصوصا از شاروالی، از ولسوالی، از قماندانی هم که قای مردم هم کار کردن برای امنیت و برای چی تا این وطن جور شود. امنیت بالکل خوب است. دیگه سودا و فروش گپای ما خوب است. دیگه شب میشه سودا رو بیروی دکان میمونیم، خودمون میریم خانه سبکی میم بازش میکنیم. دیگه الحمدلله خرید و فروش گپا داد و معاملات کلش خوب است. شکر الحمدلله از دورانی که امارت اسلامی که فتح کردن، حالات نسبت به عوامل جمهوریت که میبینی خیلی شکر خوب است. بازار رونق داره، سودا ما همگیش از طرف شب باز است. خلاصه فکر ذهن ما آرام است. خدا را شکر از فامیل، از همه چیز، از امکانات ما خوب برخوردار هستیم برای فعلا. خوست ها از مهمترین ولسوالی های بغلان به شمار می رود که در 100 کیلومتری شهر پلخمری مرکز این ولایت قرار دارد.